فقط با یه سشوار و چند رنگ ساده میخوای یه ساعت دیواری خاص دکورت بسازی؟ تو این ویدیو با تکنیک ابر و باد یاد میگیری چطور رنگ‌ها رو مثل موج ابرها در هم ببری و یه اثر هنری خلق کنی. سلام دوستای خوبم. قراره با هم یه ساعت دیواری رزینی با تکنیک ابر و باد بسازیم، جایی که رنگ‌ها به کمک باد سشوار در هم میرقصن و موج‌های شبیه ابرهای نرم و آروم ایجاد میکنن. این تکنیک هم ساده است هم نتیجهش اونقدر خاصه که هر کسی ببینه باور نمیکنه خودت ساختیش. آماده ای؟ بریم سراغش. انتخاب ترکیب رنگ ها. اول از همه باید بدونیم قرار ساعتمون توی چه فضایی قرار بگیره. من این ساعت رو برای یه پذیرایی با دکور خاکستری و قهوه‌ای طراحی کردم. برای حفظ تعادل سفید و یه حس لوکس طلایی رو به ترکیب خاکستری و قهوه‌ای اضافه کردم. همیشه قبل از شروع پالت رنگی دکورت رو بررسی کن تا هماهنگی بین ساعت و دکور درخشش کارت رو در فضا دوچندان کنه. آماده سازی بیس و ترکیب رزین. بیس ساعت رو با رنگ اکریلیک سفید کامل پوشش دادم تا زمینه کار تمیز و روشن باشه. بعد رزین رو با نصفش هارنر مخلوط میکنم و حدود 2 تا 3 دقیقه خوب هم میزنم تا کاملا یک دست و شفاف بشه. توی کار با سطوح یه مزیتی که نسبت به کار در قالب سیلیکونی داره اینه که حباب ها کمتر برامون دردسر درست میکنن، چون روی سطوح ضخامت رزین کمه و حباب ها به راحتی به سطح میان، مخصوصا اگه توی تکنیکی که اجرا میکنیم از سشوار استفاده کنیم. با حرارت سشوار حباب ها راحت از بین میرن، اما در قالب سیلیکونی چون حجم رزین روی هم زیاده حباب ها ممکنه نتونن به سطح بیان. مخصوصا این مورد توی ظروفی که بخش شفافی دارن خیلی مهمه که ترکیب اولیه رزین رو تا جایی ممکن بدون حباب داشته باشیم. حالا رزین آماده شده رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنم. یکی برای ترکیب با رنگ خمیری سفید، یکی برای پودری صدفی توسی و یکی برای پودری صدفی قهوه‌ای و مقدار خیلی کمی هم رزین رو با پودر فلز طلایی ترکیب میکنم تا برای رگه‌های طلایی استفاده کنم. تقسیم بندی من با توجه به تصویری که در ذهنم دارم از ساعتی که میخوام بسازم. وگرنه تکنیک ابر و باد قانون خاصی نداره و تو میتونی با هر تعداد رنگ و ترکیبی اجراش کنی و کم یا زیادش کنی و سبک خاص خودتو بسازی. چیدمان رنگ ها روی بیس رو ذهنی به 3 بخش تقسیم میکنم. در یه سمت رزین توسی رو میریزم، سمت دیگه رزین قهوه‌ای و بینشون رزین در ترکیب با سفید خمیری و سر جای خودشون رنگ های صدفی رو پخش میکنم. یکم از انتهای رزین توسی باقی مونده در لیوانم رو در رزین قهوه‌ای میریزم و یکم از انتهای رزین قهوه‌ای رو در توسی میریزم تا رگه های از هر کدوم از رنگ ها در دیگری هم باشه و رزین در ترکیب با پودری طلایی رو به صورت رگه هایی روی بخش توسی و قهوه‌ای میریزم که بعداً با سشوار بازشون میکنم. پودرهای فلزی به خاطر سبکی که دارن به روی کار میان و با درخشششون به کارمون جلوه میدن. برای پخش کردن رنگ سفید دستکش هامو عوض میکنم تا رنگ سفید تمیز بمونه. من میخوام رنگ سفیدم مرز جدا کننده بین 2 رنگ باشه و فقط موج رنگ ها در لبه های 2 تا رنگ داخل سفید بیاد. اجرای تکنیک ابر و باد. حالا وقت جذاب ترین بخش کاره. من برای اینکه تفاوت پرتاب باد سشوار صنعتی و خونگی رو بهتون نشون بدم از هر 2 تا سشوار اینجا استفاده میکنم که فقط جنبه آموزشی داره. سشوار صنعتی پرتاب باد کمتری داره و حرکت رزین رو نرم و محدود نگه میداره، مناسب وقتیه که میخوای رنگ ها خیلی باز نشن. سشوار خونگی پرتاب باد بیشتری داره و در نتیجه میتونی باهاش رنگ ها رو کامل در هم ببری و موج ایجاد کنی که به نظر من برای این تکنیک مناسب تر. من اول سشوار رو روی بخش های توسی و قهوه‌ای میگیرم و با موجی که روی رنگ ها ایجاد میشه رنگ ها در هم میرن و خطوط طلایی کاملا باز میشن و به سطح میان. بعد با گرفتن سشوار از سمت رنگ قهوه‌ای به سمت خمیری سفید یه موج داخلش ایجاد میکنم و این کارو تا رنگ توسی ادامه میدم تا لبه های اتصال رنگ ها موج های رنگی داشته باشن. به خاطر حرارتی که سشوار داره حباب های سطح از بین میرن، اما اگه بعد گذشت چند دقیقه روی سطح حبابی دیدی میتونی با فندک از بین ببریش و اجازه میدم کار خشک بشه.
نصب موتور و اعداد. مراحل نصب عقربه ها، موتور و اعداد ساعت رو میتونید در ویدیوهای قبلی در پلیلیست رزین روی هر ساعت ببینید. اونجا مرحله به مرحله همه این نکات و همچنین اجرای تاپ کد رو توضیح دادم. دیگه نگم که 3 پلیلیست کامل از آموزش پایه رزین، ساخت زیورآلات و ظروف توی کانال هست که با دیدنشون تمام نکات و فوت و فن ها رو یاد میگیریم. خب توی ویدیو بعدی قراره بریم سراغ تکنیک ژئود، جایی که با کریستال های درخشان، بافت های سنگی و رگه های طلایی یه ساعت مجلل و چشمگیر میسازیم که شبیه برش های سنگی از دل طبیعت باشه که حسابی پرطرفداره. پس کانال رو سابسکرایب کن و آموزش بعدی رو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.